دوست ندارم فقط بگن که یه دونه لکه است. برای من نقاشی هر تیکش یه داستانی پشتش هست و داستان این آرامش و طبیعت. اگر یک سال بعد به من بگن این نقاشی رو میتونی از خونت رها کنی، نمیتونم رها کنم، چون هر نقاشی یه قسمتی از زندگی آدمه. اگر هر روز این نقاشی ها روی دیوار من آویزون بود، من هر روز احساس میکنم که وسط طبیعت هستم و احساس آرامش دارم. این دو نقاشی برای دکوراسیون خونه من هارمونی نشون میده و به من آرامش میده. واسه همینه که من این دوتا نقاشی رو خیلی میپسندم به خاطر آرامشش. وقتی که این خونه رو خواستم دیزاین بکنم، اگر که یه دیزاینر بیاد بگه که این راجع به این نقاشی چی فکر میکنی، من نقاشی رو برای آرت قلب خودم میگیرم و میذارم و به نظر من اون اموشن قلبمه و به نظر من این یه نقاشی خیلی زیباییه، مخصوصا این که طبیعت توش نشون داده شده. این سیکرتش در خونه من شخصیتم رو نشون میده که یه خورده حالت وایلد و وحشی داره و طبیعت and nature. اگر یک سال بعد به من بگن این نقاشی رو میتونی از خونت رها کنی، نمیتونم رها کنم، چون هر نقاشی یه قسمتی از زندگی آدمه.